به نام خدا و به یاد شهدا. امروز پنجشنبه ماه نلسم دیال لسواش پنجنویم کال دای اگوستی 2017 اگوست لسم 2019. من در مسجد شریفی الزهرا هستم. چند مدت قبل یک انتحاری پیش مسجد شده بود و تعدادی از هموطنان ما چی ملکی و چی نظامی بعضی شهید شده بودند، بعضی زخمی شده بودند. تعدادی خواهران ما از آکلند نیوزیلند پول جمع کرده بودند و من روان کرده بودند که برای اینها کمک کنم. 1350 دلار آمریکایی دیروز من به افغانی تبدیل کردم. $1 68 اشاره 20 افغانی. 1350 دلار آمریکایی شد 92,070 افغانی. اما ما 93,000 حساب میکنم. وقتی پیسه خوردش از جیب خود من میگذارم. به جای 92,070 افغانی پولی خواهران ما از آکلند من 93,000 افغانی حساب میکنم. در عین زمان فامیل رزاقی از آمریکا پول روان کرده بودند که من دیروز پولشان را از مانیگرام گرفتم. 13,526 افغانی روان کرده بودند. اینا افغانی روان کرده بودند و گفته بودند که به افرادی که قربانی هستند، قربانی نظامی گفته بودند. 13,526 افغانی را من 14,000 حساب میکنم که وقتی پول خودش از جیب خود من اضافه میکنم. 93,000 افغانی را جمع 14,000 افغانی اگر کنیم ما 1,07,000 افغانی می شود اگر من اشتباه نکنم. خواهران ما آکلند نیوزیلند که 1350 دلار روان کرده بودند و من گفته بودند که 500 دلارش فقط به خادم حسین باتوری، شهید خادم حسین باتوری و بازماندهشون کمک کنیم. این که چرا اونایی تصمیم گرفته بود اونها مربوط به خودشان است. این امانت است. من به امانتشون خیانت نمی کنم. چیزی که با من گفتن من اجرا میکنم. اگر میگفت $1 برایشان بدین من $1 میدادم. اما آنها گفتن که ما خواهرها وقتی پول جمع کردیم گفتیم که 500 دلارش شما به بازمانده شهید خادم حسین باتوری برایشان بدهید و از شهید خادم حسین باتوری پدرش اینجا آمده خودش خدا ببخشند 500 دلار که ما تبدیل کنیم به 68.20 پول 34,100 افغانی می شود. از 93,000 افغانی 34,100 اگر ما کم کنیم 59,000 افغانی باقی می ماند. از پول خواهرای ما برای بازمانده شهدا و زخمی ها به جز بازمانده شهید خادم حسین باتوری 59,000 می ماند و ما که 14,000 اضافه کنیم از فامیل رزاقی می شود 73,000 افغانی. 73,000 افغانی را که ما به 20 نفر میمانند 73,000 افغانی را به 20 بازمانده شهید و زخمی اگر ما تقسیم کنیم 3,650 افغانی برشان میرسد. من از پول دیگر هموطنان خود اضافه میکنم به هر کدامی این 20 نفر 5,000 کمک شود. 5,000 اگر ما کمک کنیم 20 نفر کمک کنیم 100,000 افغانی می شود. اما در اینجا ما داریم 73,000 افغانی، 27,000 افغانی که ما به 73,000 افغانی اضافه کنیم به هر کدام این 20 نفری که میماند 5,000 می رسد. این 27,000 افغانی را من از پول دیگر وطن دوستان اضافه می کنیم. نکته دیگر به نظر من هموطنان عزیز که بسیار مهم است این است که ما روی زخمی یک زخمی مرهم میگذاریم. پرسان نمی کنیم که از کدام حزب هستی، از کدام تنظیم هستی، از کدام مذهب هستی، از کدام قوم هستی، از کدام دین هستی، از کدام کشور هستی، از کدام ملیت هستی. برای من در فلسفه من یک زخمی است، مخلوق خداست، انسان است، دینش، آیینش، مذهبش، کشورش، زبانش، تنظیمش، ای که با دولت است، مخالف دولت است، این برای ما مهم نیست. اگر بازمانده که انتحاری میکند هم به ما مراجعه کند من برایش کمک میکنم، بخاطر که او هم قربانی است. متاسفانه در جنگ افغانستان کسایی که کشته میشوند، کسایی که زخمی میشوند هیچ کدام اینها گناه ندارند. گناه کسانی دارند که در قدرت هستند. اما کسانی کشته میشود که اینها مچی هستند، دکاندار هستند، میرن در مسجد نماز میخوانند، از پیش مثلا چرای زبق تیر شدن، از پیش محلی که انتحاری شده تیر شدن، یا چند روز پیشی که در گولایی دواخانه شد در اونجا اعلامیه منتشر شد که موتر کارمندان امنیت ملی هدف قرار داده شده، در حالی که هیچ موتری از کارمندان امنیت ملی نبودند، کارمندان وزارت معدن بود. حتی اگر کارمندان امنیت باشد
باید متوجه باشیم که همین کارمندان امنیت 90% در زمان حکومت طالبان همین کارمندان امنیت در خدمت دولت طالبان بود. این همین کارمندان دولت است که هر دولتی که میاد اگر جهادی است، اگر اماراتی است، اگر کمونیستی است، اگر حقوق بشری است، این همین کارمندان دولت است که 90% در خدمتشان است و اینها از خود پرسان نمی‌کند که رئیس جمهور ما غین است، عین است، کرزی است، ملاومن است، آخوندزاده است، ترکی است، کارمل است، امین است. اینا هیچ وقت از خود پرسان نکردن کی هست رئیس جمهور افغانستان. اینا میگوید که ما در خدمت دولت هستیم، هر کس که در اصل دولت است، پادشاه است، رئیس جمهور است، خلیفه است، امیر است و امثالهم. بنابراین هیچ وقت افرادی که واقعا در اینجا جنایت کردن قربانی نمیدن. نه بچه رو کشته میشود، نه خودشان کشته میشود و نه زخمی میشود. حتی متاسفانه طالب و داعش قربانی میشود، او بچه رهبران نیستن. زنش، اولادش، مادرش منتظر بچه خود است که شب برمیگرده و بچهش یتیم می شود، زنش بیوه می شود. من فکر نکنم که زنی بیوه طالب یا یتیم طالب اونا در زندگی پلو چلاو میخورد، در کاخ زندگی میکنند، در قصر زندگی میکنند. نه، اونها هم بچه غریبی کشور هستند، بعض وقت قربانی و شکار میشوند و این افرادی که زخمی و کشته و شهید میشوند هم متاسفانه بچهای بیگناه کشور هستند که یا توسط آمریکایی‌ها کشته می شود، یا توسط دولت کشته می شود، یا توسط طالبان و داعش کشته می شود. من می خواهم که در این کشور هیچ کسی کشته نشود، خون هیچ انسان ریخته نشود. در اینجا هم هموطنان ما این افراد کمک روان کرده بودند، به اینها گفته بودند امانت بود که امانت من خیانت نمی کنم، به اینها کمک میکنیم. بعد از این می رویم در خیرخانه برای معلولین، بی‌رها و افراد غریبی که دیگران کمک روان کرده بودند که کمک کنیم، برایشان کمک میرسانم. گران هیوادوالو، نن دی موش خواندو چی دی آکلند دی نیوزیلند $1,350 لیجلی و ما تویلی و چی دی قربانیان سره مرستی وکن او هم دارن که دی امریکان یا افغان چی رزاقی تخلصی ده $15,500 افغانی مرست لیجلی و دی آکلند دی خواندو پیسې $1,350 چې په افغاني موږ تبدیل وکړو 2,000 او یا افغاني کېږي چې زه 3,000 افغاني حسابوم او د دې هیوادوالو چې د امریکا نه مرستې لیږلې وو د واشنګټن نه $14,516 زه 14,000 افغاني حسابوو چې که موږ 3,000 افغاني او 14,000 افغاني جمع وکړو 1,000 افغاني کېږي او خواندو چې د اکلان نه مرستې لیږلې وو د $1,350 ما ته ویلو چې $500 په ځانګړې توګه د شهید خادم حسین باتوري د بازماندگانو سره مرسته وکړو چې د پلار در تعزیر ده 4,000 سل افغاني چې ورکم بیا 3,000 افغاني پاتې کېږي 3,000 افغاني موږ د نورو هیوادوالو چې تپې شوي وو او یا د شهیدانو وارثه ده چې شل هیوادوالو دلته ناست ده چې د دوی سره 3,000 مرسته وکړو 3,650 افغاني کېږي. اما زه غواړم چې د دوی سره 15,000 افغاني مرسته وشو. ټول بېوزلو خلکو ده، هیڅ یو د جهادي مشر زوی نه ده، هیڅ یو د وکیل، د سناتور، د وزیر، د عینوغین نه زوی ده نه نږدې ده او ځینو بېوزلو خلکو ده چې اوس د وچې ډوډۍ پیسې نه لري او دوی د هغه کارونه چې امریکایانو دلته کوي، هغه کارونه چې عینوغین کوي، دوی په دا هیڅ شریک نه ده، هیڅ ګناه نه لري. دوی په خپله قرباني ده د دې حکومت، د دې دولت، دوی په خپله قرباني ده له بده مرغه چې دوی د بله خوا هم قرباني کېږي. هر یو سره 15,000 افغاني مرسته وکړو په 100,000 افغاني کېږي. موږ دلته 3,000 افغاني لرو. د نورو هیوادوالو د پیسې نه زه اضافه کوم چې د هر یو سره 15,000 افغاني مرسته وشي. هموطنان عزیز، اکثر کسایی که در این عملات انتحاری قربانی میشوند به من تلفن میکنن که میگوید نانآور خانه ما از بین رفت. موچی بود، در یک شرکت کار میکرد، یک معلم بود، در آن زمان تیر میشد، طرف خانه خود میرفت و اینها متاسفانه زنشان، اولادشان، زندگیشان تباه میشود. بعضی وقت هاست که تازه عروسی کردن، اینها قربانی می شود. اینها متاسفانه که قربانی می شود، اینها مسئولی آوردن آمریکا در اینجا نیستند، اینها مسئولی آوردن عینوغین نیستند، اینها مسئولی آوردن کرزی به عنوان مثال سابق که در قدرت بود نیستند.
مسئول آوردن عین و غین یا کرزی آمریکایی‌هاست، فرانسوی‌هاست، آلمانی‌هاست، ایرانی‌هاست، حتی پاکستانی‌هاست. وقتی آقای کرزی را آوردن و نیروهای خارجی در افغانستان آمد، در سازمان ملل تمام کشورهای اسلامی من جمله پاکستان و ایران زیرش امضا کردند، موافقت کردند که آمریکا در افغانستان بیاد. و عین و غین یا کرزی وکیل میاره و سناتور میاره، رهبرای جهادی، چپی، دموکراسی که پول دارن، زمین دارن، وسیله دارن، کمپاین میکنند. اما این افراد اونها را نیاورده، اما قربانی را نمیدهند. و او طالبی بیچاره را که جوان به قتل میرساند، انتحاری میکند، زنش، اولادش فراموش میشه. و متاسفانه در طول تاریخ جنگ کسانی همدیگر رو میکشند که همدیگر رو نمیشناسند و هیچ دشمنی ندارند، اما کسانی که دستور کشتن میدهند از هر طرف که است، اینها با هم دوست هستند. همین کسانی که دیروز با هزاران افغان شهید کردند، امروز آمدن در حکومت در یک دسترخوان نشستن، نان میخورن، کاخ دارن، قصر دارن، ران کروزر دارن، اما بچهای و افرادی که شهید شدن امروز خدا شاهد است که گریسنه هستند. تشکر از توجه شما، دیر ممنونم.